مغزهای ما این روزها فقط بلد تشنه تازگی باشه. هر روز منتظر یک هیجان جدید، یک تصویر جدید یا یک تجربه جدید. روانشناسی امروز میگه هر بار تجربه نو سراغمون میاد، مغزمون موجی از دوپامین و نورادرنالین آزاد میکنه. یعنی حس شادی و انگیزه. اما همین که لذت به عادت بدل میشه، همه چیز عادی و بیمزه میشه. این همون hedonic adaptation یا عادت به لذته. یه نوعی از توهم تو زندگی مدرن هست به اسم توهم فراوانی. فکر میکنیم چون همه چی دور و برمون زیاده و دم دسته، پس حتما داریمش. اما حقیقت اینه که این همه انتخاب و این همه راحتی باعث میشه ما هیچی رو واقعا نداشته باشیم یا تجربه نکنیم. در واقع فراوانی فقط ظاهر قضیه است. عمق و رضایت همیشه کمیابه. در گذشته زندگی فرصت مکث کردن داشت. هر اتفاق، هر شادی کوچیک خاص و یگانه بود. حالا تعداد انتخاب‌ها بی‌نهایت شده. همه چیز هست اما هیچ چیز نیست. و مغز مدام دنبال چیزهای عجیب‌تر می‌گرده تا شاید کمی احساس زنده بودن رو یادش بیاره. آلبر کامو درباره این میگه انسان هرگز به آنچه دارد بسنده نمی‌کند. چون سایه میل همواره بزرگتر از داشته است. و ما انسان‌های مدرن مدام دنبال تجربه بعدی، سفر بعدی و رابطه بعدی هستیم تا شاید برای لحظه‌ای همون حس محو و قدیمی زنده بودن نصیبمون بشه.